سلام عرض کنم خدمتتون. با جلسه ششم از آموزش رویت معماری در خدمتتون هستم و قرار توی این جلسه با دستوراتی مثل موو، کپی و تشخیص آیدی قطعات که یکی از موارد بسیار مهم توی رویت، البته نه الان و در آینده خیلی به دردتون خواهد خورد، آشنا بشیم. خب برای شروع من پاورپوینت رو باز میکنم و ببینیم چه مواردی رو باید با هم ببینیم توی این جلسه. خب میخوام با دستور موو آشنا بشیم. اولین حرکتی که با هم داریم میخوام دستور موو رو ببینیم. من وارد رویت میشم، یک نیو میزنم و میام توی حالت تمپلیت معماری، آرکیتکچرال و تمپلیت آرکیتکچرال متریک رو باز کنم. ابتدا من یک دیوار رو میخوام ترسیم کنم. این بحثم توضیح ترسیم دیوار نیست، فقط اینجا من صرفا دیوار رو ترسیم میکنم برای اینکه بتونیم آموزش رو با هم پیش ببریم. خب یک دیوار رو ترسیم کردم. در حال حاضر 4 تا دیوار داریم. اولین دستوری که گفتیم میخوام در موردش با هم صحبت کنیم توی این جلسه دستور موو هستش. خب ببینیم که برای دستور موو باید چه کاری انجام بدیم. خب من اجازه بدید خب شروع میکنم. ببینید شما چند روش دارید. یک روش اینه که قطعه رو انتخاب کنید، وارد پنل مودیفای میشه. در جلسه گذشته هم دیدید این قسمت رو. من دستور موو رو دارم یا MV رو میزنم از رو کیبورد که هم حرکت کار موو رو برای من انجام میده. بریم اول قطعه رو انتخاب کردم، روی موو کلیک کنم. خب میگه یه استارت پوینت بده، مثلا از اینجا به اینجا قطعه رو موو میکنم. خب قطعه من موو شد به سمت داخل. دقت کنید من بذارید اول با این سیستم تیکا رو بردارم. ببین اگه من اینطوری تا موو کنم دیوارهای اطراف هم موو میشه. الان دیوارهای اطراف هم موو شد، یعنی من این قطعه بالا رو دارم موو میکنم. چون این 4 قطعه به هم متصل هستن مابقی دیوارهای من هم موو میشه با این. خب این اولین چیزی بود که من خواستم دستور موو بهتون بگم. یک نکته بهتون بگم، اگر شما قطعه رو انتخاب نکنی، اول بیاید تو پنل مودیفای، ابتدا دستور موو رو بزنی، حالا باید قطعه رو انتخاب کنی. حالا که قطعه رو انتخاب کنی، قطعه رو نمیتونی موو کنی. اول باید یه اینتر بزنی، حالا میگه از کدوم نقطه، مثلا به کدوم نقطه من این قطعه رو موو کنم. خب پس اگر من قطعه رو انتخاب کنم خودش میاد تو پنل مودیفای. مثلا من تو پنل سیستمم قطعه رو انتخاب کنم، میاد تو پنل مودیفای خودکار. پس من دیگه نیاز نیست خودم یه کلیک کنم بیام اینجا. و وقتی موو انتخاب کنم دیگه نیاز نیست اینتر کنم. 2 مرحله از من کم میشه. حالا با دستور موو خیلی راحت این قطعه رو موو میکنم. اما در نظر داشته باشید دستور موو این خیلی از دستورهای دیگه آپشن بار داره. به شما چی میگه؟ میگه که یک گزینه داریم به نام دیسجوین. دیسجوین چی کار میکنه؟ خیلی مفهومش مشخص و ساده است. شما الان وقتی این رو حرکت میدید با قطعاتی که بهشون جوینه با هم حرکت میکند. ولی اگه الان برم به بالا اینو حرکت دادم، بقیه قطعاتم بلند میشه و شد بالا. ولی اگه موو بزنم، دیسجوین رو بزنم و دستور موو رو اجرا کنم، از قطعات من جدا میشه. ببینید از قطعات من جدا شد.
پس یکی از آپشن بارهای دستور موو ما همین گزینه دیسجوین. خب من دیوار اینجا ترسیم میکنم به این شکل. حالا یه گزینه دیگه داریم. وقتی من موو میزنم خب میتونم این دیوار انتخاب کنم و حرکتش بدم دیگه به هر شکلی که دلم میخواد. میارمش اینجا، میارمش اینجا، میارمش اینجا، میارم اینجا مثلا اینجوری و هر طوری دوستان میتونم آزادانه حرکتش بدم. اما اگه دستور موو رو انتخاب کنم و گزینه کانسترین رو روشن کنم، تیک چک باکسش رو بزنم، در حقیقت وقتی که میخوام قطعه رو موو بدم دیگه آزادانه حرکت نمیکنه، یا در جهت محور X ها یا در جهت محور Y ها. در حقیقت مثل اورسو اتوکد میمونه. اما در نظر داشته باشید که تو رویت یه خاصیتی وجود داره که در موازات خود قطعه هم ببینید قطعه من کجه، در موازات خود اونم میشه مووش کرد به این شکل. یعنی در همین موازات حرکتی کنه، در موازات مسیر قطعه. پس با گزینه کانسترین هم آشنا شدید. این قبل که ما این دستورات قبلی رو توضیح دادیم تو جلسه گذشته، دستور الاین رو من بهتون گفتم و دستور آفست رو. اینجا در نظر داشته باشید که این تیک ها رو که شما میذارید، اگر این تیک ها رو بر ندارید دوباره این همیشه میمونه، همیشه قطعه که موو میکنید دیستروید موو میکنه. پس اگه میخواید برگرده به حالت اولش این رو بردارید و بعد از دستورتون خارج بشید که یک بار دیگه دستور رو بردید این تیک ها دیگه نباشن. خب یه مطلب مهم، من وقتی الان روی تب مثلا استراکچر، رو تب استراکچر قطعه که انتخاب میکنم میاد تو تب مودیفای خودکار. موو که میزنم، موومو انجام میدم، از دستورم خارج میشم، برمیگرده تو تب استراکچر من مجددا. شاید شما نخواهید بخواید کلی فعالیت ها رو تو پنل مودیفای روی قطعاتتون انجام بدید، هی برنگرده اینجا برگردین اونجا برگردین. میتونید روی فایل آپشنز کلیک کنید، توی قسمت یوزر اینترفیس ما یه قسمتی داریم به نام ریبان تب سویچینگ بیهیویر، یعنی نسبت رفتار شما سویچی کنه توی تبای ریبان. نوشته after clearing extraction or after exciting، یعنی بعد از اینکه پاکی کنید انتخابتون رو یا بعد از اینکه خارجیشین از اون، برگرده به تب قبلی. نوشته product environment، نوشته return to previous tab، یعنی برگرده به تب قبلی. اما میتونم استیام modify تب رو بذارم، یعنی هرچی من حرکت انجام دادم از دستورم بعدش خارج شد تو همون تب بمون، برنگرد به تب قبلی. الان شما دیدید برگشت به استراکچر. حالا اوکی رو میزنم، میرم قطعه رو دوباره انتخاب میکنم، دوباره دستور موو میزنم، قطعه رو حرکت میدم، میارم اینجا، از دستور خارج میشم. ببینید تو پنجره مودیفای باقی موند. اما همین حرکت من یک بار دیگه براتون نشون میدم. یوزر اینترفیس، اینجا من روی return to the previous tab میذارم، از تب استراکچر شروع میکنم، در روی استراکچر قرار گرفتم، قطعه رو انتخاب میکنم، موو میزنم، قطعه رو حرکت میدم، از دستور خارجشم، برمیگردم به تب استراکچر. پس این آیتم مهمی بود که من بعد شما میگفتم. اما قراره که در مورد آیدی قطعات با تو صحبت کنم. هر قطعه توی رویت یک آیدی یا یک شناسه یونیک منحصر به فرد خودش رو داره. الان میدونیم این 4 قطعه به هم جوین هستن، دقت کنید به هم جوینن، متصلن. خب میخوایم آیدی کجاست؟ اگه بیاید روی منش قطعتون انتخاب کرده باشید، اینجا 2 تا گزینه داریم، یکی آیدی آف سلکشن، یکی سلکت بای آیدی. میخواد که آیدی آف سلکشن، این چیزی که انتخاب کردی آیدیش چیه؟ میزنم روی این، میگه آیدی شما هست 346 594.
دقت کنید 346 594. من اگه بگم اینجا قطعه رو انتخاب کنم، موو رو بزنم و این قطعه رو انتخاب کنم، حرکت دادم روی بالا و جوین بودن خارج نشود، برگردم توی منیج، قطعه رو انتخاب کنم، بیام توی منیج و اینجا سلیکشن شدم، باز همون 346 594 رو میبینم. اما اگر من وقتی که موو رو میزنم دیسجوین رو بزنم و این قطعه رو حرکت دادم روی بالا، دیگه جوین نیست، دیگه جوین نیستش. حالا قطعه رو انتخاب کنم، بیام تو سربرگ منیج، بیام اینجا و IDs of selection رو بزنم، به شما میده 347 326 در صورتی که 346 594 بود. یعنی آیدی قطعه شما وقتی جوینه با استری قطعات یه آیدیه، وقتی جدا میشه یه آیدی دیگه میگیره. حالا این آیدی به چه درد میخوره؟ یه کاربردش مثلا تو نویس ورک. حالا جلوتر بیشتر آشنا میشید، دوره ما رو ادامه بدید، قشنگ به این مباحث میرسید. فعلا میخواستم آیدی قطعه رو بشناسید. حالا یه دستور دیگه با هم کار کنیم. دستور موو کار کردیم، بریم دستور کپی رو با هم کار کنیم. کپی رو میزنم. خب ببینید چه آپشن باری داره، یه مولتیپل داره، یه دونه کانسترین داره. من مولتیپل رو برمیدارم، اول ازش یه کپی میگیرم. خب کپی شد، خیلی راحت. دوباره دستور کپی رو میزنم، یه کپی دیگه میگیرم، حتی میتونم مثلا بهش اندازه هم بدم، مثلا میگم 4 متر. درست شد؟ الان خیلی راحت برای من کپی شد. خب این کپی برای من انجام شد، کپی برای من انجام شد. اما یه چیزی رو نگاه کنید، توی دستور کپی من یه گزینه رو دیسجوین غیر فعاله. چرا؟ چون شما هیچ موقع این قطعه رو جابجا نمی‌کنید که ازش یه کپی میگیره. پس این نیستش که این قطعه جدا میشه از بقیه قطعا. من اینو میذارم اینجا، کپی رو میزنم، دیسجوین نمیتونه اینو جدا کنه که، کپی میتونه بگیره بذارمش بالاتر، ولی این قطعه دیسجوین نمیشه. پس دیسجوین رو تو کپی نداریم ولی تو موو داشتیم. مولتیپل وقتی من دارم کپی میگیرم یه دونه میزنم و دستور خارج میشه میاد بیرون. اگه میخوام چند تا کپی کنم باید کپی رو که میزنم مولتیپل رو فعال کنم، حالا میتونم چند تا کپی ازش تولید کنم. این هم یه آیتم دیگه که باید بهتون توضیح میدادم. یه آیتم دیگه داره کپی کانسترین. خب تو موو هم باهاش آشنا شدید. در جهت X یا جهت Y قطعه رو میتونید کپی کنید. حالا اگه قطعتون مثلا مثل این قطعه کج باشه، کپی رو بزنید، دقیقا همون بحثی که داشتیم، X Y موازات خود جهت این قطعه هم میتونید این کپی رو انجام بدید. خب این مواردی که بهتون میگفتم، من موو رو بهتون گفتم با دو روش، این که اول قطعه انتخاب کنید موو کنید، یا برید تو مودیفای موو رو بزنید، قطعه انتخاب کنید اینتر رو بزنید. خب با یوزر اینترفیس رو بهتون گفتم که چطور به تب قبلی برگردید یا در همون تب باقی بمونید. آپشن بار دیسجوین رو بهتون توضیح دادم. آیدی رو بهتون گفتم که چه تغییری در قطعه ایجاد میکنه. کانسترین رو بهتون توضیح دادم. کپی رو بهتون گفتم چرا دیسجوین غیر فعاله و مولتیپل رو بهتون توضیح دادم. خب حالا میخوام روتیت رو بهتون توضیح بدم. به صورت اصل روتیت. خب من یه ذره فضامو تمیزتر کنم. خب ببین الان میگه که یکی از ویوهاتو انتخاب میخوایم پاک کنیم، من کنسل میکنم، به این شکل قطعه هم انتخاب میکنم و این رو پاک میکنم. حالا که چی بود و اینا رو بهتون توضیح میدم جلوتر. وال میزنم اینجا، من یه دیوار رو میکشم. خب ببینید من اگر بخوام این قطعه رو
این قطعه رو بخوام روتیت کنم، روتیت یعنی چرخوندم. خب چطوریه این قضیه؟ این الان میاد یه مثلا انجل زاویه میگیره. اگر شما زاویه‌تون رو یک عدد مثبت بدید، مثلا بدیم 45 در جهت پاد ساعت گرد، ما یاد گرفتیم که اینجوریه دیگه زوایای مثلثاتی به این شکل زوایای مثلث در جهت پاد ساعت گرد میچرخه. الان من 45 رو میزنم، اجازه بدید من یک بار دیگه دست روتیت رو اجرا کنم، اینجا 45 رو تایپ میکنم و اینتر میکنم. ببینید 45 درجه قطعه من چرخید و چون جوین بود دو تا دیوار خودش، یه دیوار رو به سمت بالا کشید، یه دیوار رو به سمت پایین، چون این 45 درجه اومده به این سمت. اما اگر من روتیت رو میزدم، 45 رو میزدم، دیسجوین رو میزدم و اینتر میکردم، این قطعه 45 درجه میچرخید به این شکل، اما از بقیه قطعات باهاش حرکت نمی کردند. دلیلش هم این بود که دیسجوینه دیگه، اتصالی به اون قطعات ندارد. خب بریم دوباره همین موو یه صحبت دیگه. اگه اینو ما بدیم منفی 45 دقیقا از سمت ساعتگرد حرکت کنه، دیسجوین میدم منفی 45 ساعتگرد حرکت کنه. حالا یه موقع هست شما که آیتمت رو در حقیقت روتیت رو بزنی، زاویه رو بدی، ولی تیک کپی رو بذاری، تیک کپی رو بذاری. این بازیشه این قطعه بمونه، یک کپی از روش تشکیل بده 45 درجه این قطعه رو بچرخونه. خب یه توضیح دیگه بهتون بدم، روتیت رو بزن، کپیش رو یاد گرفتی، دیسجوینش رو یاد گرفتی، این پلیسش چیه. الان وقتی میچرخه حول این محور میچرخه، نیا کنین منو میزنم 45، ببین از این وسط 45 درجه میچرخه، مرکز چرخش هم اینجاست، دیدید 45 درجه از این وسط چرخید. من دیسجوین بچرخونمش که بهتر متوجه بشید موضوعی که میخوام بگم. 45 میزنم، این الان از این وسط دقیقا چرخید، من وسط چرخید. ولی اگر من بیام قطعه رو انتخاب کنم، روتیت رو بزنم، پلیس رو بزنم، اینو بزنم انتهای این قطعه، پلیس چیه؟ مرکز چرخش رو جابجا میکنه. من یه بار دیگه بزنم، ببینید اینو انتخاب میکنم، روتیت رو میزنم، ببین الان مرکز چرخش هم وسطه، پلیس رو میزنم روش، یه بار یه نقطه میدم به عنوان مرکز چرخش، مثلا بگم این انتها. حالا وقتی میخواد بچرخه اینجا باید ثابت مونه، اینجوری بچرخه قطعه به این شکل. نیا کنین الان میدم 45، یه اینتر میکنم. خب الان جوین چرخید، باز شاید خوب متوجه نشید. من روتیت رو میزنم، 45 رو میدم، پلیس رو میزنم، اینجا انتخاب میکنم، 45 اینتر میکنم. او من دیسجوین رو باز فراموش کردم بزنم، روتیت 45 مهم نیست، فقط شما متوجه شید. دیسجوین، حالا اینجا اینتر میکنم. ببینید قطعه رو جدا کرد، اینجا رو نگه داشت چون مرکز چرخشش در این نقطه بود. خب حالا به سراغ پاورپوینتمون، من به شما پلیس رو گفتم، انجل رو گفتم زاویه چطوری بدید، چطوری بچرخونید، چجوری کپی بگید، چجوری دیسجوین کنید. یه نکته کوچیکی داره من اینم بهتون سریع بگم، اونم اینه که اگر روتیت رو بزنی، پلیس رو بذاری اینجا مرکز چرخش رو نخواه اینجا باشه، برگرده جای قبلی سر جا، دیفالت رو بزن، خودش برمیگرده نقطه اولیه‌ای که مرکز چرخش بود. امیدوارم از این جلسه استفاده کافی رو برده باشید. جلسات ما رو دنبال کنید، ما رو در یوتیوب سابسکرایب بفرمایید تا این روند رو ادامه بدیم. در آپارات هم اگر ما رو تماشا میکنید ما رو دنبال بفرمایید. سوالی چیزی اگه داشتید، ما راه‌های ارتباطیمون رو در کپشن ویدیوها بیان کرده ایم. شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدا نگهدار.